این روایتی که از امام صادق صلوات الله علیه بود، من لم یغفر فی شهر رمضان لم یقبل له الی قابل حتی یشهد. اگه تو ماه رمضان کسی مورد غفران خدا قرار نگیره دیگه بعیده بعدش. به حسب ظاهر چند ساعت بیشتر باقی نمونده واسه ما. چند ساعت بیشتر نداریم، بیاین از این استفاده کنیم. خود من امشب فکر میکردم، گفتم مگه میشه دست خالی ما رو برگردونی؟ میشه کسی رو دعوت کنی سر سفره بشونی بعد بهش غذا ندی؟ پاشا کرمت یا الله.